چیزی که نبوده و بعد به وجود آمده او خدا داره، خب او آفریدگار داره. اما چیزی که همیشه بوده او آفریدگاری نداره. اون چیزی که نبوده و به وجود آمده خب معلومه دیگه قبلا نبود. شما مثلا آمدی دیروز بیرون رفتی، خب در اتاق مثلا شما اتاق خواب داری، در اتاق خواب شما تلویزیون نبود دیروز، الان از کار برگشتی میبینی یک تلویزیونه، خب معلومه یک کسی اون تلویزیون گذاشته دیگه، خود به خود که نمیاد تلویزیون. همین چیه، یک چیزی که نبود و به وجود آمده این حتما آفریدگار داره. اما یک چیزی که همیشه بوده خب این که دلیل نداره که اونجا او را کسی آفریده باشه. خداوند متعال همیشه بوده، او حتی زمان را آفریده و خود وقت را خدا آفریده، لیل و نهار را، ثوانی را، اینا ثانیه ها را خدا آفریده. او از هر قبل تره. پس او نمیتواند، اصلا مستحیل، ناممکنه که او آفریدگار داشته باشد. او نمیتواند آفریدگار داشته باشه چون همیشه بوده. بله این دنیا، این جهان چون قبلا نبوده، بله این حتما آفریدگاری دارد.